ریتمای 2/4 از پرطرفدارترین ریتم‌ها توی گیتارن. میخوام تو این ویدیو 3 تا از بهتریناشو بهت یاد بدم. دوست عزیز، اگر هنوز کانال منو سابسکرایب نکردی لطفاً کانال رو سابسکرایب کن، زنگوله کانالم حتما فعال کن. آخر این ویدیو یه نکته خیلی باحال راجع به این که چطوری ریتم 2/4 رو جذاب‌تر هم اجرا کنی میخوام بهت بگم. دوست عزیز، لینکی که روی صفحه ظاهر شده لینک ویدیو قبلیه که توش 4 تا از تکنیک‌های زینتی رو بهت آموزش دادم. اگر اون ویدیو ندیدی حتما اون ویدیو رو تماشا کن. خب بریم برای آموزش خفن و باحال. دوستان، ریتم 2/4 ما اول باید بدونیم از چه ضرب‌ها و از چه نوت‌هایی تشکیل شده. ریتم 2/4 همونجوری که ازش معلومه 2 ضرب تشکیل شده، یعنی 1 2 1 2 1 2، یا اگه بخوایم چنگ شمارش کنیم 1 و 2 و 1 و 2 و 1 و 2 و. شمارش ریتم 2/4 رو یاد گرفتیم، 1 2 یا 1 و 2 و. معمولا به این شکل ریتم شمارش میشه. پس وقتی شما میخواید یک ریتمی رو یاد بگیرید اول باید شمارش اون ریتم رو یاد بگیرید. پس ریتم 2/4 شمارشش رو یاد گرفتیم با هم. حالا میخوام بهتون اولین ریتم 2/4 رو یاد بدم. دوست عزیز، قبل از اینکه بریم برای ادامه ویدیو لطفاً این ویدیو رو لایک کن. ما شمارش ریتم 2/4 گفتیم به این صورت انجام میشه. اگه نوتمون سیاه باشه 1 2 1 2، اگه چنگ باشه 1 و 2 و. پس شمارش رو اول انجام میدیم روی سازمون. حالا میخوام ریتم اول رو بهتون یاد بدم. ریتم اول از 4 ضرب تشکیل شده که همون شمارشش میشه 1 و 2 و. ضرب اول از بالا به پایین رو سه تا سیم بیس زده میشه. ضرب بعدی مجدداً از بالا به پایین روی سیمای تریبل زده میشه. ضرب بعدی باز دوباره رو سه تا سیم بیس و ضرب آخر روی سه تا سیم تریبل زده میشه. این ضربا رو ما باید به صورت چنگ یعنی 1 و 2 و اجرا کنیم، به همین شکلی که الان براتون اجرا میکنم. 1 و 2 و پشت سر هم. خب یه آکورد میگیرم به عنوان مثال. حالا یه آکورد عوض میکنم. به همین سادگی ریتمو یاد گرفتیم. ریتم دوم مجددا ضرب اول روی سه تا سیم بیس. ضرب دوم این بار از پایین به بالا روی سه تا سیم تریبل زده میشه. ببینید. ضرب بعدی خف یا آپاگادو و ضرب آخر از پایین به بالا روی سه تا سیم تریبل زده میشه. یک بار دیگه تکرار میکنم. ضرب دوم، ضرب سوم خف و ضرب چهارم دوباره از پایین به بالا. شمارش این ریتم هم چنگ هستش. 1 و 2 و 1 و 2 و 1 و 2 و 1 و 2 و. دوباره آکورد میگیرم. از این ریتم میتونید توی آهنگای رپ هم حتی استفاده بکنید. بریم برای ریتم سوم. ریتم سوم یک مقداری متفاوت تر از دو تا ریتم قبلی هستش. ببینید ریتم سوم به چه صورتی اجرا میشه. ضرب اول از بالا به پایین روی سه تا سیم بیس مجددا. ضرب بعدی از پایین به بالا روی سه تا سیم پایینی. ضرب بعدی مجددا از پایین به بالا رو سه تا سیم پایینی و ضرب آخر از بالا به پایین رو سه تا سیم بیس زده میشه. یعنی در کل میشه دوباره 1 و 2 و 1 و 2 و 1 و 2 و 1 و 2 و 1 و 2 و. آکورد میگیرم. رفیق ازت میخوام تو کامنت ها برام بنویسی ریتم اول یا دوم یا سوم کدومش به نظر جذاب تره. یه نکته مهم برای اجرای بهتر ریتم های 2/4. بچه‌ها ببینید همونطوری که دقت کرده باشید توی ویدیویی که بهتون آموزش دادم، ببینید من ریتم ها رو اینجا اجرا کردم، دقیقاً این نقطه.
ببینید ریتمای 2/4 و ریتمایی که کلا ما باید زیاد با پیک حالا به سیم ها ضربه بزنیم بهتره که توی این ناحیه اجرا بشن که الان دارم با انگشتم بهتون اشاره میکنم. ببینید وقتی ما اینجا ریتمو میزنیم خیلی بهتر میتونیم آپاگادو یا خفت رو بزنیم. مثلا من اگه بیام ریتمو اینجا اجرا کنم شاید بتونم اجرا کنم، ولی شاید کسایی هم که هنرجوی مبتدی باشن نتونه تمیز اجرا کنن. پس بهتره که ریتما رو توی این ناحیه اجرا بکنید. دوست من، امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشی. ریتمایی که گفتم رو بری تمرین کنی و یاد بگیری و ازت یه خواهشی دارم، اگر هنوز کانال رو سابسکرایب نکردی سابسکرایب کن، زنگوله کانالم بزن و این ویدیوها رو به اشتراک بذار تا بقیه هم بتونن ببینن و از این آموزش‌های رایگان استفاده بکنن.